توی این پست براتون آموزش 0 تا 100 یک نمونه گل روباندوزی رو دارم که روی یقه کت من کار شده. البته شما میتونین جای دیگه هم از اون استفاده ببرید. توی اسلایت های بعدی با من همراه باشین. راستی لوازم مورد نیازم براتون توی کپشن نوشتم. برای شروع کار شما نیاز دارین به این که یه دونه بیضی روی سطح کارتون، سطح پارچتون بکشین. این بیضی که من اینجا کشیدم 3.5 سانتی متر طول داره و 2.5 سانتی متر هم از لحاظ عرضیه. پس به این صورت ما با خودکار حرارتی بیضیمون رو میکشیم. 3 تا شلال میزنیم. هر شلال ما 0.5 سانتی متر داخل این بیضی میشه. این 2 تا علامت هم بهتون بگم، نیمه بیضی رو هم علامت بزنین و بیاین وسط این بیضی از قسمت پایینم در نظر بگیرین. 0.5 سانتی متر دو طرفش کلن جا میشه، یعنی حدود 2.5 میل این طرف، 2.5 میل این طرف. اگه این کاملا براتون مفهوم بشه، یه گل رز خیلی قشنگی رو میتونید بدوزید. ما نیاز داریم به روبان 25 میل. کد روبان 245 مجستیک. من یه دونه براتون بدوزم این شلالو. ببینید موقعی که شلالو میخواین دوخ بکنید، این انگشتتون رو بذارید اینجا، این فرم اینجا کاملا زیبا بشه این چیناش، و بعد فرو بکنید. طول این یه چیزی حدود 2 سانتی متره، 1.5 تا 2 سانتی متر. موقعی که دوخت میکنید میاین و یه مقداری بالاترش نگاه بکنید به این صورت. هر 3 تا شلال ما به همین نحو دوخته میشه که اینجا من براتون پیش رفتم. میخوایم بقیه مراحل رو روی این طرف کار بکنیم. علامتایی که ما اینجا گذاشتیم، این 2 تا پایینی نگاه بکنید، اینی که سمت راست قرار داره میره سمت چپ روبان زده میشه. برش گردونید روبانتون رو. این پایین رو حتما این انگشت رو بذارید اینجا، چینایی که اینجا جمع شده رو کاملا مرتب بکنید. روبان رو برمیگردونید. این برگشت روبان خیلی مهمه و بیاین بزنید این کنار. با دستتون فرمش بدید، حالتش بدید. حالا بیا این علامتی که این پایین بود، میدونی من دارم الان با کدوم علامت رو کار میکنم؟ همون چیزی که اول براتون کشیدم. حالا اونی که چپه میره سمت راست حرکت میکنه. باز دوباره با انگشتتون بیاین چینایی که این ناحیه هست رو کاملا تنظیم بکنید. منظورم اینجاست. روبانتون رو برگردونید و بزنید این گوشه زیر این روبانه که اول از همه دوخ کردیم. موقعی که دوخ میکنید حواستون باشه که برگردونه روبانتون از بین نره. ما 2 تا علامت دیگه داشتیم. این یه دونه علامت، اگه یادتون باشه من الان دارم این 2 تا رو میخوام کار بکنم. روبانم میاد اینجا، یه برگردون بهش میدم و میره توی این علامت اینجا که این زیر مشخصه. باز اینجا یه چرخش داره به سمت پشت. من رسیدم الان به این مرحله. اگه دوست داشتین میتونید گلتون رو بزرگتر کنید و عین همینو یکی از سمت راست، یکی از سمت چپ و یه دونم وسط دوخ بزنید. اگر به همین خلوتی خواستین که میریم سراغ مرحله بعد، گلبرگ‌های بیرونیه. من براتون توی این مرحله یه بار دیگه اونو تکرار کردم، یعنی 2 تا گلبرگ این طرف، 2 تا گلبرگ این طرف و یه دونه هم زدم وسط و اما گلبرگ‌های پایینی. شما حتی میتونید 3 ردیف هم گلبرگ‌های این قسمت مرکز، قسمت فنجونی شکل رو ادامه بدید. اینم برگردون گلمون که حدود 1 سانتی متر میایم پایین تر و به همین نحو
گلبرگ‌های پایین، گلبرگ‌های روزی که کاملا دیگه باز شده خودش رو نشون میده. من این گل رو روی حریر دوختم. اون نمونه که روی یقه کت دیدین، چون که یقه کت رو نمیشه دوخت کرد، روبان دوزیش کرد، به خاطر همین شما باید اول از همه روی حریر دوخت بکنید، بعد دوربری بکنید و وصلش کنید روی یقه کتتون که ما بهش میگیم اپلیکه. این موقع رو یعنی تکه دوزی میشه روی خود کتتون. حالا مرکز روز رو میخوایم براتون توضیح بدیم. مرکز روزی که من براتون کار کردم میخوایم جواهر دوزی بشه. بریم سراغ جواهر دوزیش. برای جواهر دوزیش من سوزن منجوق دوزی رو نخ کردم. از مرکز گل میارم بیرون. مروارید، کریستال و یا منجوق یه مقدار درشتر رو میندازیم داخل نخ و به همین راحتی دوخ میزنیم. یه مقداری میایم روی گلبرگ‌های بالا و ما بقیه رو توی این فضای خالی که داریم پر میکنیم. جواهر دوزی داخلش کامل شد و حالا من با قیچی اون رو در میارم و اضافه هاشم میتونم شعله فندک بگیرم، روی کت قرار میدم. میتونم با چند تا بست اون رو به لبه یقه کت وصل بکنم.